نداء الحق صوت قد شجاني وبلغني الحقيقة والأماني وكان لي السبيل إلى المعالي ونورا للهداية والبيان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حال الله عز وجل دلیلی دیگر برای احیا بعد الموت، زنده شدن بعد از مرگ بیان می فرماید. و آیت لهم الارض المیتة، آیه و نشانی هست برای اینها، برای فهم مطلب، برای درک مطلب. الارض المیتة خاصتا زمینی که مرده هست. این زمینی را شما نگاه کنید، مثلا 3 سال 4 سال 7 سال 8 سال باران نیامده، این زمین خشک شده، این زمین سیاه سوخته، این زمین ته رفته، هیچ اثری از زندگی و حیات در این زمین شما نمی بینید. اما این زمین را ما چطور زندگی می کنیم؟ احییناها، باران می فرستیم و همین زمین را زنده می کنیم. و اخرجنا منها حبا، و بیرون می کنیم از این زمین حبوبات را. فمنه یأکلون، بعضی از زمان حبوبات را اینها می خورند، یعنی انواع حبوبات که برای خوردن و مصرف ما هستند. و جعلنا فیها جنات من نخیل، در همین زمین قرار می دهیم ما باغاتی از نخل خرما و اعناب و انگور. و فجرنا فیها من العیون، و جاری می کنیم در آن چشمهایی. لیأکلوا من ثمره، تاکه بخورند از ثمر اون نخیل و اعناب. و ما عملته ایدیهم، آنچه که دستهایشون انجام داده، یعنی از حاصل زحمات خودشون. افلا یشکرون، آیا سپاسگزار نمی شوند که خدای عزوجل از این زمین چگونه به اونها رزق و روزی داد؟ سبحان الذي خلق الازواج، این نتیجه است. پاک است آن ذاتی که انواع را آفرید. ازواج معنی انواع مختلف، میوه ها، سبزیجات، حبوبات. کلها حمرا مما تنبت الارض، از آنچه که زمین می رویاند، زمین انبات می کند. و من انفسهم، و در وجود خودشان هم نگاه نمی کنند الله چه انواعی آفرید، مرد زن دارای صفات متفاوت. و مما لا یعلمون، و دیگه انواعی که هنوز نمیدانن انسان، اونها را الله آفریده. معلوم میشه که خیلی از مخلوقات هستند که ما هنوز به اونها نرسیدیم. این یک دلیل بر اثبات توحید. همه چیز را خدا میده، خدا احیا میکند، خدا زنده میکند. و آیت لهم اللیل، آیه دیگر و نشانه دیگر برای آنها شب هست که نسلخ منه النهار، ما روز را از اون بیرون میکنیم، میکشیم. یعنی سلخ میگویم پوست کندن را. اینجور هست که گویا ببینید اصل تاریکی هست یا اصل روشنایی هست؟ اصل تاریکی هست، روشنایی بعداً عارض شده، بعداً خدای عزوجل خورشید را آورده
و فضا را چی کرده؟ روشن کرده. پس اصل تاریکی هست. این روشنایی مثل یک پوستی که بر اون اصل هست. مثلا شما ببینید در گوسفند مقصود اصلی و اصل همون گوشتش هست، اما بر اون گوشت یک پوستی هست. شما میخواید به اصل برسید چیکار میکنید؟ این پوست را سلاخی میکنید، پوست را میکنید. پوست را که بزنید، پوست را در میارید، با چی مواجه میشید؟ با اصل. الله همین تشبیه را داده که اصل در این دنیا، وقتی که دنیا را آفریده، اصل تاریکیه، چون که نور بعداً عارض شد، بعداً پیدا شد. خب حال این نور و این روشنایی مثل همون پوست است که بر اصل افتاده. پس نسلخ منه النهار، این نهار که همه جا را روشن کرده، این روز که همه جا را روشن کرده، ما این را مثل همون پوست کندن از شب میکنیم، در میاریم یعنی خورشید را جمع میکنیم، ماه را جمع میکنیم و روز را جمع میکنیم. آخر چی میشه؟ همون اصل میاد، تاریکی میاد. فاذا هم مظلمون، در این هنگام اونها در تاریکی واقع میشوند. پس یکی از آیات سماویه چی است؟ اللیل، شب هست که نسلخ منه النهار، زمانی که ما در بیاریم از آن روز را. فاذا هم مظلمون، در این هنگام اونها چی اند؟ در تاریکی. و الشمس تجری لمستقر لها، الله می فرماید خورشید جاری هست، وظیفهش را انجام میده، اما لمستقر لها، برای مستقری که دارد، یعنی زمان استقرار، زمان پایان. قال قتاده و مقاتل تجری الى وقت لا تتعدى، خورشید جاری هست، انجام وظیفه می کند تا زمانی که از اون زمان تعدی نمی کند، از اون زمان دیگه رد. وقتی که پایان رسید دیگه اذا الشمس کورت، بساط خورشید هم چی میشه؟ جمع میشه. قال الواحدی وعلى هذا مستقرها انتهاء سیرها عند انقضاء الدنیا. مستقر خورشید کجاست؟ کی هست؟ وقتی که این سیر خورشید که 24 ساعت سیر میکنه، دنیا را و عالم را نور میده، این تمام بشه. الله می فرماید والشمس تجری لمستقر لها، خورشید جاری هست برای استقراری که برایش هست، یعنی زمانی تا کی جاری است؟ تا اون زمانی که این جریانش تمام میشه. لحد لها، موقت، مقدر. لمستقر یعنی یک حدی که خورشید دارد، موقت و تعیین شده هست. تنتهی الیها من فلکها فی آخر السنه، که از اول تا آخر سال به اون مستقر میرسد. در یک سال خورشید افلاک مختلفی و برجهای مختلفی دارد، یا اینکه نه، او لانتهاء امرها عند انقضاء الدنیا. تفسیر مدارک گفته مستقرش چی هست؟ وقتی که دنیا به پایان برسه، بساط خورشید برچیده میشه. ذلك تقدیر العزیز العلیم، این اندازه اون ذاتی است که هم غالب است و هم علیم است نسبت به مصالح بندگان. این بحث خورشید. ما والقمر قدرناه، برای ماه ما مقدر کردیم منازل. ماه 28 تا منزل داره، هر شب در یک منزلی قرار میگیرد. حتی عاد کالعرجون القدیم، حتی که در پایان ماه چی میشه؟ مثل یک شاخه کهنه قدیمی. ببین شاخه درخت که کهنه بشه خیلی ظریف و باریک است، یعنی آخر ماه همونطور که خیلی ظریف میشه. للشمس ینبغی لها ان تدرک القمر،
خورشید مناسب نیست برای او، سزاوار نیست که ماه را دریابد. ولا اللیل سابق النهار، و نه اینکه شب قبل از روز بیاید. یعنی هر یکی به وقت خودش. ببینید محل زمان فعالیت و نورافشانی خورشید شب است و زمان فعالیت و نور لطیف ماه کی هست؟ ببخشید مال خورشید روز است و مال ماه شب است. معنی آیه این است که خورشید در حیطه کاری ماه دخالت نمی کند، به شب نمی آید، و ماه در حیطه کاری خورشید دخالت نمی کند، در روز اون نور خودش را نمیده، اون وظیفه کار خودش را نمی کند. ولا اللیل سابق النهار، و شب هم قبل از روز نمیاد. یعنی همه روی یک نظم خاصی، خورشید، ماه، شب، روز، اینا روی یک نظم خاصی انجام وظیفه میکنن. هیچی که قبل از دیگری نمیره نمیاد. و کل فی فلک یسبحون، هر یکی در فلکی چی هستن؟ یسبحون، سیر میکنند، دور میزنند. و آیت لهم انا حملنا، دلیل دیگر الله می فرماید، آیه دیگر، نشانی دیگر که ما حمل کردیم اولاد آنها را در کشتی پر. المشحون یعنی مملو. مراد اولاد حضرت آدم یا اولاد نوح علیه السلام، یا اینکه اجداد ماها که در کشتی نوح الله اونها را سوار کرد. و خلقنا لهم من مثله ما یرکبون، و ما که اون کشتی را خلق کردیم و در کشتی شما را سوار کردیم تو دریا، مثل اون کشتی آفریدیم آن چیزی که سوار بشن در خشکی. ما یرکبون. ابن عباس گفته که ان معنا من مثله الابل، مثله شتر است که کشتی را برای دریا، شتر را برای خشکی. اون را میگن سفینه البحر، شتر را چی میگن؟ سفینه البر میگویند. بله. للركوب في البر مثل السفن المركوبة في البحر. ولی بعضی میگویند که نه، مراد شیخ رحمه الله اینه گفته که مراد مثل کشتی، همونطور که کشتی روی آب میره، همچنین آلات دیگه هستن که روی آب میرند و انسان رد میشه، کشتی نیستند. شیخ رحمه الله فرموده آلاتی هستند که انسان را از روی آب میبرند. انسان همونطور که کشتی راحت از توی آب میره، اونا از روی آب میرن، به آب نمیخورن. مثلا تلکابین، این تلکابین روی آب هست، در یک غرغره و در یک نوار خاصی چند نفر سوار میشن، از روی آب رد میشن. یا اینکه مثل هواپیماها که شما سوار میشید، همون اندازه که تو کشتی سوار میشید، 300 نفر 400 نفر، کشتی از توی آب میره، اون از روی دریا میره، از روی آب میره. خلاصه همه اینها میتونه مصداق باشند. یعنی الله میفرماید خلقنا لهم من مثله ما یرکبون، مثل همون کشتی دیگه آفریدیم که مردم سوار میشن، چه شتر هست، چه تلکابین هست، چه هواپیما هست، چه سواری های دیگه هستن. و این نشأ نغرقهم، الله میفرماید ما این که روی آب اینها رو نگه داشتیم، اگر ما بخوایم غرقشون میکنیم، فلا صریخ لهم، هیچ فریاد رسی براشون نیست. مشرکین خدایان خودشون را صریخ و شفی میدانستند. ولا هم ینقذون، و نه اینکه اونها بیرون کرده میشوند، نجات داده میشوند اگر خدا بخواد. نه،
الا رحمتا منا و متاعا الی حین، مگر رحمتی از جانب ما اگر شامل حالشون بشه و بهره گرفتن در دنیا تا مدتی، یعنی اگر الله بخواد چند مدتی دیگه زنده بشن خدا میتونه نجات بده، کسی دیگه نمیخواد، نمیتونه. و اذا قیل لهم اتقوا ما بین ایدیکم و ما خلفکم لعلکم ترحمون. عناد این قوم را ببین که الله میفرماید هرگاه به اونها گفته میشه اتقوا ما بین ایدیکم، بترسید از عذابهایی که جلوی شماست. یعنی قبل از شما چه عذابهایی بر اقوام آمد؟ ببینی غرق آمد، خسف آمد، زلزله آمد، انواع عذابها که بر اقوام گذشته آمد، از اون عذابها بترسید. و ما خلفکم، عذابهایی که پشت سر شماست. شیخ رحمه الله اینجا تفسیر کرده ما بین ایدیکم، عذابهایی، نمونه عذابهایی که بر اقوام گذشته، زلزله، صاعقه، خسف، غرق و امثالهم. ما خلفکم، پشت سر چه عذابی میاد؟ عذاب آخرت. یعنی از عذاب دنیا هم بترسید، از عذاب آخرت هم بترسید. اما بعضی دیگه معتقدند که ما بین ایدیکم التذکیر بآلاء الله هست، نعمتهای الهی، و ما خلفکم التذکیر بایام الله هست، یعنی عذابها. اذا قیل لهم اتقوا ما بین ایدیکم و ما خلفکم لعلکم ترحمون، عذابهایی که جلو پشت سر است شاید مورد رحم قرار بگیرید. و ما تأتیهم من آیت من آیات ربهم، پیش آنها هیچ آیه از آیات رب نیامد، الا كانوا عنها معرضین، مگر اینها از اون آیات اعراض کننده بودند، یعنی ایمان نیاوردند. و اذا قیل لهم انفقوا مما رزقكم الله، هرگاه به آنها گفته می شد که شما خرج کنید از آن مالی که الله به شما روزی داده، قال الذين كفروا، چه مسخره می کردن کفار گفتن للذین آمنوا، بمؤمنان، ان نطعم، آیا ما طعام بدهیم، من لو یشاء الله اطعمه، اونی را که اگر خدا میخواست خودش میداد. یعنی خدا نخواسته به این فقیر بده، چرا من بدم؟ اگر خدا میخواست خودش میداد. العیاذ بالله. ان انتم الا فی ضلال مبین. به آنان از سوی دعوتگران گفته میشد بیچاره ها، شما در گمراهی آشکار هستید، عذاب خدا بر شما میاد. بعض مسخره میکردن کی میاد عذاب؟ بگو زودتر بیاد. و یقولون متى هذا الوعد ان کنتم صادقین، آنان میگویند این وعده عذاب کی هست اگر راست میگویید. الله میفرماید اینها عذاب را معمولی میپندارند، در حالی که عذاب زود میاد. ما ینظرون الا صیحة واحده، اینا منتظر نیستن مگر یک صیحه. صیحه همون فریاد اسرافیل، یعنی نفخه اولا که از اونجا به بعد مصیبت ها شروع میشه. تأخذهم، اونها را در بر میگیرد در حالی که و هم یخصمون. یخصمون شما قبلا خواندید در صرف اصلش بوده یختصمون، یعنی اونها در حال جر و بحث با هم دیگه هستن. مثلا مشغول داد و ستد معامله هست، هی چانه میزنه، هی اختلاف میکنه، هی بحث میکنه، نمیدونه یه ها عذاب میاد. فلا یستطیعون توصیه، چنان ناگهان میآید که نمیتوانه حتی وصیتی بکنند. ولا الی اهلهم یرجعون، و حتی نمیتوانند به سوی اهل و عیالشون برگردند، در جا اونا را میگیرد. لذا این سور اول است، نفخه اول است. وقتی که این نفخه اول بیاد انسان را بگیرد، در دم در جا اون جان بده، بعد از اون نفخه دوم میشه، دوباره سور دمیده میشه، انسان ها از قبرها بلند میشن.
و نفخ فی الصور، الله می فرماید سور دمیده میشه، فاذا هم من الاجداث، در این هنگام میبینی که اونها از قبور الی ربهم ینسلون، به سوی ربشان دوان هستند. یعنی منظور از الی ربهم موقف حساب است، به سوی موقف حساب و میدان حساب و کتاب سریع می روند. قالوا یا ویلنا من بعثنا من مرقدنا، میگویند ای هلاکت برای ما، ای ویل و ویلا برای ما، چه کسی ما را مبعوث کرد، ما را بلند کرد، من مرقدنا، از آرامگاه ما. ببینید قبر را آرامگاه میگند. این محل استدلال معتزله است، خوارج است، منکرین عذاب قبر است. اونا میگن العیاذ بالله در قبر عذاب نیست. چرا؟ چون روز قیامت هر کسی، هر مجرمی بلند میشه، قبر را آرامگاه مینامد. وقتی که آرامگاه، حتما اونجا خبری نبوده از عذاب. اما ما خواندیم که چندین جا الله عزوجل به طرف قبر اشاره کردن، عذاب قبر. مثلا همین آیه که امروز هم تکرار کردم درباره فرعون هست که فرعون را الله عزوجل غرق کرد و بعد از غرق فرمود که النار یعرضون علیها غدوا و عشیا، صبح و شام آتش بر اونها عرضه میشه، یعنی اینها به سیخ زده میشن، روی آتش کباب میشند. که ما در روایت خواندیم ابن مسعود رضی الله عنه میفرماید که ارواح فرعونیان در کالبد پرندگان سیاه رنگ و بدشکلی قرار میگیرد و شب روز بر آتش عرضه می شود. از روی همین آیه، این آیه درباره عذاب قبر است، چون که در ادامه این آیه الله می فرماید و یوم تقوم الساعة ادخلوا آل فرعون اشد العذاب، در روز قیامت گفته میشه که آل فرعون را در اشد العذاب داخل کنید. پس معلوم میشه این عذاب در قبر است که اشد العذاب در روز قیامت است. بنابراین عذاب که در قبر هست، وقتی که عذاب هست، پس چرا این را میگن من مرقدنا؟ مرقد آرامگاه به این خاطر میگن که هرچه سختی در قبر دیدند، هرچه مشکلات در قبر دیدن، وقتی که در حشر اینا احضار میشند، وحشتی که اونجا هست، فزع اکبری که در قیامت هست، وحشت بزرگ چنان هست، اون چنان خطرناک است که اون قبر و عذاب قبر مثل یک آرامگاهی هست، مثل یک جای راحتی هست. در دنیا همینطور گاهی یک انسان در یک شرایط زندگی قرار دارد، ناراضیه، میگه که چه جهنمی هست این زندگی. اما بعد از اینکه خدا شرایط را سخت‌تر میکنه، از این مرحله به یک مرحله سخت‌تر میره، به یک مرحله بدتر میره. الان از اون مرحله اولی به عنوان بهشت یاد میکنه یا نه؟ میگه چه بهشتی داشتم. اون زمان که ناسپاس بود میگفت جهنم، الان میگه اون بهشت بود. یعنی چه؟ یعنی این خیلی بدتره. پس مرقد به اعتبار چی؟ وحشت و فزع قیامت. قبر را میگه مرقد. هذا ما وعد الرحمن، این آن چیزی است که الرحمن وعده فرموده. و صدق المرسلون، و فرستادگان خدا هم راست گفتن. این کانت الا صیحة واحده، الله می فرماید نیست مگر یک فریاد، یک صیحه، یک فریاد. فاذا هم جمیع لدینا محضرون، همه نزد ما در محضر ما حاضر می شوند. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون الا ما كنتم تعملون. امروز که شما حاضر شدید ای انسان ها، لا تظلم نفس شیئا، بر هیچ نفسی هیچ نوع ظلمی انجام نمیگیرد. ولا تجزون، و شما پاداش داده نمی شوید،
الا ما کنتم تعملون، مگر آنچه که در دنیا عمل می کردید پاداش شما حسب اعمال شما داده می شود. ان اصحاب الجنه، این تفصیل جزاست، قبلا بحث جزا را خواندیم، حال تفصیل جزا، هم بشارت هم تخویف. ان اصحاب الجنه، همانا اهل بهشت، اليوم فی شغل فاکهون، امروز در مشغولیت ها، یعنی مشغولند و فاکهون، خوشحالند، خوشحال هستند. هم و ازواجهم، هم آنها و هم همسرانشان، فی ظلال، در سایه های قرار دارند، علی الارائک متکئون، بر تخت های تکیه دادند و عیش و نوش می کنند. لهم فیها فاکهة، برای آنان در بهشت میوه هایی هست. ولهم ما یدعون، برای آنان آنچه که بخواهند، آنچه که اشتها بکنند هست، هرچی که خودشون بطلبند. و سلام قولا من رب الرحیم، بالاتر از همه چیز به بهشتی ها از سوی پروردگار سلام گفته میشه. این سلام از همه چیز برایشون شیرین تر است. سلام به آنها گفته میشه، سخنی که من رب الرحیم، از جانب رب رحیم است، از جانب رب مهربان است، به اونها سلام گفته میشه. اما این تبشیر، این مژده برای اهل ایمان است، مجرمان نه، تخویف برای مجرمان. وامتازوا اليوم ایها المجرمون، شما جدا بشید امروز ای مجرمان، شما در یک صف جداگانه بیستید، شما خودتون رو قاطی نکنید با مؤمنان. الم اعهد الیکم یا بنی آدم، آیا ما پیمان نبستیم، عهد نبستیم به سوی شما، عهد نکردیم ای بنی آدم، ای فرزندان آدم، الا تعبدوا الشیطان، اینکه شیطان را پرستش نکنید. سوال اینه که هیچ کس شیطان را پرستش نمی کنه. اکثر مردم از شیطان تنفر دارند، از شیطان بیزارند. کی شیطان را عبادت می کند؟ گرچه شیطان پرستان خیلی اندکند. عبادت شیطان اولا به این معنی است که هر کسی از شیطان حرف شنوی داشته باشد، گوش به حرف او بکنه، گویا او را عبادت کرده. بعضی وقت قرآن مجید میگه که چرا نفست را خدا قرار دادی، اله قرار دادی. افرأیت من اتخذ الهه هواه، افرأیت من اتخذ الهه هواه، یعنی کسی که از نفس خودش فرمان میبرد، پس اله او، خدای او همین نفسه. چون هر کسی که انسان از او فرمان ببرد اون خدای انسانه. پس هر کسی که از نفس عرض کنم که فرمان میبرد، نفس خدایش هست. هر کسی که از شیطان فرمان میبرد، شیطان خدایش هست. به این معنی هست. و دیگه اینکه کل ما عبد من دون الله، هر کسی که غیر از خدا عبادت بشه اون چیه؟ اون شیطان است. انه لکم عدو مبین، همانا این شیطان دشمن آشکار شماست. و ان اعبدونی، و این دستور را دادم که فقط و فقط من رب را عبادت کنید. هذا صراط مستقیم، این است راه راست. راه راست چیه؟ عبادت، توحید فی العبادت، فقط خدا را عبادت کردن. ولقد اضل منکم جبلا کثیرا، همانا این شیطان گمراه کرد از میان شما خلق زیادی را. افلم تکونوا تعقلون، شما مگه درک ندارید، عقل ندارید، فکر نمی کنید که از شیطان تبعیت می کنید؟
از شیطان که تبعیت میکنید اینم جایگاه شما. هذه جهنم التي کنتم توعدون، این اون جهنمی هست که شما وعید داده شدید، شما ترسونده شدید، شما نترسیدید. اصلوها اليوم، امروز وارد جهنم بشید. چرا؟ بما کنتم تکفرون، این دلیل عذاب است، چون شما کفر کردید. اون روز انسان انکار میکند. حتی در بعضی روایت ها است که بر علیه فرشته ها ایراد میگیرد. قال قرینه هذا ما لدی عتید، در سوره قاف خواندیم که یک قرین هست، یک فرشته هست که همیشه با انسان همراه بوده. میگه خدایا هذا ما لدی عتید، این اون چیزی که من آماده دارم. چیه؟ تمام اعمال این را ثبت میکرده، ضبط میکرده. وقتی که اونها را فرشته به عنوان شاهد جلوی خدای عزوجل میاره، این انسان اعتراض میکنه، میگه خدایا من شهادت این فرشته را قبول ندارم، این با من مشکل داره. وقتی که انکار میکنه خدا میگه پس شاهد نزدیکتر برات میارم. میگه بله، غیر از این فرشته هر که باشه من میپذیرم. خداوند عزوجل اعضا و جوارح انسان را به زبان میاره، دهانش مهر میخوره، دهن دیگه صحبت نکنه. بقیه اعضا الیوم نختم علی افواههم، امروز ما بر دهانها مهر میزنیم. و تکلمنا ایدیهم، با ما سخن میگوید دستهای انسانها. و تشهد ارجلهم، و همچنین پاهایشون گواهی میدهد بما کانوا یکسبون، به سبب آنچه که کسب کردند. اونجا دیگه اعتراض میکنند به اعضا و جوارح خودشان که چرا شما شهادت دادید؟ قالوا لما شهدتم علینا، چرا بر علیه ما شهادت دادید؟ قالوا انطقنا الله الذي انطق كل شيء، ما را الله به سخن آورد، اون ذاتی که هر چیز را به سخن میاره، ما را به سخن آورد، ما هم گفتیم واقعیت را. الله می فرماید که ولو نشاء لطمسنا على اعینهم، اگر ما بخواهیم تخته می کنیم چشمانشون را، یعنی جلوی چشمان بینایی چشمشون را میگیریم، طمس یک چیزی قرار میدهیم که نبینند. فاستبقوا الصراط فانا یبصرون، پس پیشی بگیرن برای صراط مستقیم. کجا میبینند؟ یعنی خدا صلاحیت دید را از اونها گرفته. ولو نشاء لمسخناهم على مکانتهم، اگر ما بخوایم اونها را مسخ میکنیم در همون جایشون. على مکانتهم یعنی فی منازلهم، تفسیر خازن گفته تو همون منازل که هست همونجا مسخشون میکنیم. مسخ به این معنی این که تبدیل به میمون میکنیم، تبدیل به خنزیر میکنیم. قردتا و خنازیر. فما استطاعوا مضیا ولا یرجعون، که نتوانند بروند جایی و نه برگردند، هیچ تکان نتونن بخورند. ما میتونیم این کار را بکنیم. لذا الله عزوجل وعید می فرماید، تهدید می فرماید که اگر نافرمانی را ادامه بدهید عذابی برای شما میاد. و من نعمره ننکس فی الخلق افلا یعقلون. بعضی مفسرین گفتن که اینجا اشاره به یک عذر دیگری از کفار است. اون عذر اینه که کفار در روز قیامت خواهند گفت که خدایا به این اندازه به ما عمر ندادی، که عمر طولانی که واقعا ما بتونیم فکر بکنیم، نتیجه بگیریم، راه هدایت را بگیریم. عمر ما خیلی مختصر بود، زود گذشت. ما اگر عمر طولانی داشتیم شاید از تجربیات عمر ما به تو می رسیدیم، تو را عبادت می کردیم. شرع فی عذر آخر، تفسیر کبیر گفته.
وهو أن الكافر يقول لم يكن لیتنا فی الدنیا لبسنا فی الدنیا الا یسیرا، خدایا ماندن ما در دنیا خیلی کم بود، ولو عمرتنا لما وجدت منا تقصیرا، اگر به ما عمر طولانی میدادی ما هم تجربیات حاصل میکردیم، کوتاهی در ما نمیدیدی. الله عزوجل میفرماید که مگه شما را اینقدر عمر ندادم که بفهمید. افلا تعقلون، فقال تعالی افلا تعقلون انکم کلما دخلتم فی السن ضعفتم، شما را به اندازه عمر دادم که وارد سنی شدید ضعیف شدید. وقد امرناکم مقدار ما تتمکنون من البحث والادراک، به اندازه شما را عمر دادم که بتونید جستجو بکنید، تلاش بکنید و درک بکنید. چرا از اون استفاده نکردید؟ هر کسی را که ما زیاد عمر بدیم ننکسه فی الخلق، در خلق اون را چیکار میکنیم؟ اون را سرنگون میکنیم. معمولا کسی که عمر زیاد داشته باشه آخر دلا میشه، سرش پایین میشه، یعنی قوات خودش را از دست میده. افلا یعقلون، نمیدونن که اون عمر دیگه فایده نداره، که انسان از این عمر عادی که گذشت دیگه همه چیز حواسش را از دست میده. خب این درباره آخرت و تخویف اخروی بود که الله عزوجل بیان فرمود. حال شبهاتی و ایراداتی که بر رسالت رسول الله صلی الله علیه و سلم می گرفتند خدا جواب میده. هم شبهات در این پایان درباره رسالت رسول الله است و هم درباره توحید و هم درباره قیامت، هر سه تا اصل دین. الله می فرماید و ما علمناه الشعر، ما این پیامبر را شعر نیاموختیم. شاعر نیست که شما این کلامش را نسبت به شعر می دهید. و ما ینبغی له، لایق و شایسته او هم نیست شعر گفتن. ان هو الا ذکر و قرآن مبین، این کتاب نیست مگر پند و اندرزی و کتاب مبینی هست از جانب الله عزوجل. چرا نازل شده؟ لینذر من کان حیا، تاکه بترساند کسی را که حیات داشته باشد. حیات قلب مراد است. قبلا گفتیم مؤمن را تشبیه داده به زنده، پس آدم زنده را انذار می کند. و یحق القول علی الکافرین، سخن ثابت میشه بر کافرین، یعنی حجت بر اونها چی میشه؟ تمام میشه. اولم یروا انا خلقنا لهم، آیا نمی بینند که ما برای آدم چه پیدا کردیم؟ لهم لام نفع است، برای نفع اونها. مما عملت ایدینا، از آنچه که دستهای ما انجام داده، یعنی تمام اون چیزی که ما برای انسان آفریدیم. انعاما، چارپایانی، چقدر چارپایان را ما آفریدیم. فهم لها مالکون، اینها مالک هستند. بعضی چارپایان سوار میشند مثل اسب الاغ، بعضی چارپایان هستند هم سوار میشن هم بارشون را میگذارند مثل شتر. بعضی ها هستند که میخورند، بعضی هستند زمینهاشون را میشکنند، شخ میزنند مثل گاو. بعضی هستند گوشتشان را، شیرشان را استفاده میکنند مثل شتر و گوسفند و گاو. لذا الله میفرماید که همه اینها دلایلند. فهم لها مالکون، اینا مالکشون. و ذللناها، ما تابع قرار دادیم آن چارپایان را لهم برای انسانها. بچه 10 ساله لگام شتر را به دست گرفته، هر جمعی بره شتر میره، چپ میره راست میره، میخوابونه بلند میکنه. فمنها رکوبهم، بعضی از این چارپایان سواریشون هست. و منها یاکلون، بعضی از اینها را میخورند. ولهم فیها منافع و مشارب، برای آنان در اینها منافع هست و مشارب هست، یعنی نیازهایشون برآورده میشه. افلا یشکرون، یا مشارب به معنی اینکه از شیرشون استفاده میکنن می نوشند، آیا سپاسگزار نمیشوند؟ واتخذوا من دون الله آلهة، با وجود این همه نعمت حالا خداوند زجر بیان میفرماید، توبیخ،
که اینها بغیر از خدا دیگران را به عنوان آلهه و خدا انتخاب کردن لعلهم ینصرون، شاید یاری بشند. اما الله می فرماید اونها شما را یاری نمی کنند که بماند خودشون را نمیتونن یاری بکنند. الله می فرماید لا یستطیعون نصرهم، آنها نمی توانند اینها را یاری کنند. و هم لهم جند محضرون، آنها برای آنها لشکری حاضر شده هست. یعنی و هم بنویسی عابدین و معبودین. اون معبودین که عابدین را کمک نمی کنند بماند که و هم لهم جند محضرون، برای خود اونها یک لشکری آماده باش هست که اونها را ببره به جهنم بندازد، هم عابدین را هم معبودینی که برای عبادتشون راضی بودن. بله. فلا يحزنك قولهم، ای پیامبر تسلی است، قول و سخن اینها شما را حزین نکند، شما را نگران نکند. انا نعلم ما یسرون و ما یعلنون، ما میدانیم آنچه را که اونها مخفی میکنند، آنچه که علنی میکنند، علم همه پیش ما هست. حال الله عزوجل این شبهاتی درباره رسالت بود، دیگه اعتراضات و شبهاتی درباره قیامت هست. اونا میگفتن ما چطور زنده میشیم؟ الله جواب داد اولم یر الانسان، آیا انسان نمی بیند انا خلقناه من نطفه، ما او را آفریدیم از قطره نطفه، فاذا هو خصیم مبین. بعد از اون چطور جر و بحث کننده آشکاری هست، یعنی خیلی چالاک بلبل زبان. از چی آفریده شدی؟ از یک قطره نجس، از یک قطره بیجان. چه کمالاتی داری، چه زبان تند و تیزی داری، چقدر استدلال داری میکنی، این قدرت را نمی بینی؟ و ضرب لنا مثلا و نسی خلقه، برای ما مثال بیان میکند، خودش را فراموش کرده، پیدایشش را. چه مثالی بیان میکنه؟ اینطور میگه قال من یحیی العظام و هی رمیم، همین انسان میگه کی زنده میکند استخوانها را در حالی که اونها پوسیده بشند؟ الله جواب میده قل یحییها الذی انشأها اول مره، بگو اونها را زنده میکند اون ذاتی که بار اول پیدایشون کرد. بار اول تونست، بار دوم هم میتونه. و هو بكل خلق علیم، اون نسبت به همه خلق علیم است. برای پیدا کردن مجدد هم همون دو چیز، یکی علم یکی قدرت، این هر دو که او دارد، بكل خلق علیم است. و هم قدرتش را ببین، چه قدرتی که برای شما از درخت سبز و از درخت تر آتش آفرید. الذي جعل لكم من الشجر الاخضر نارا، آن ذاتی که برای شما از درخت سبز آتش آفرید. فاذا انتم منه توقدون، در این هنگام شما از اون آتش افروخته میکنی، آتش روشن میکنی. ببینید بعضی مناطق آتش ها از چی درست میشوند؟ از سنگ های آتشین، از گوگرد، باروت و امثالهم. اما در بعضی بلاد که قرآن اشاره میکند، در قدیم بالخصوص دو تا درخت بودن تو جنگل ها، یکی به نام مرخ یکی به نام عفار. مفسرین نوشته این مرخ و عفار خاصیتی داشتن، اینا را به هم میزدی آتش روشن میشد، اینا را به هم تصادم میدادی میزدی چی میشد؟ آتش روشن میشد. لذا اشاره به اون مرخ و عفار است. الله میفرماید که نمی بینند که ما از درخت سبز آتش درست کردیم، اینها از اون آتش روشن میکنند. پس ببین ذاتی که این قدرت را دارد، اولیس الذی خلق السماوات والارض، آیا نیست اون ذاتی که آفرید آسمان و زمین را، قادر نیست علی ان یخلق مثلهم، مثل اینها را دوباره خلق بکند بیافریند؟ چرا نیست؟ بلا او قادر است.
و هو الخلاق العلیم. اون ذات خلاق هست، یعنی آفریدگار هست، این مبالغه خالق هست. العلیم هر چیز را میداند. انما امره اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون. شأن او این هست، انما امره ای شأنه. شأن جایگاهی اون که هرگاه اراده بکنه چیزی را بهش میگه کن، فقط به وجود بیا، فیکون، اون به وجود میاد. پس این ذات قادر است که شما را دوباره زنده کند. فسبحان الذی بیده ملکوت کل شیء. این توحید است و خلاصه کل سوره هست. پاک است آن ذاتی که به دست او هست پادشاهی هر چیز. بیده ملکوت کل شیء و الیه ترجعون. فقط و فقط به سوی او برگردانده میشوید. صدق الله العظیم. نداء الحق صوت قد شجاني وبلغني الحقيقة والأماني وكان لي السبيل إلى المعالي ونورا للهداية والبيان